من هیچ وقت با ریسک 5% ترید نکرده بودم. یه مقداری این با اینکه دموه آره فشار تاثیر بهم میذاره. آورد. آره باز میگم از الان میتونید هر موقع با هم توافق کنید تموم بشه. روی داو دیدم یه شورت که کاشتم معامله رو، منتظرم فعال شه. مگه واگذار کردی؟ نه الان به واگذار شانس اعتقاد آوردی. نه به شانس که اعتقاد دارم که من آدم خوش شانسی نیستم، ولی نه دور از جونت، گفتی اعتقادی به شانس آره. کلا نداری. تمام شد. معامله بازی دارید ببندید همینجا در لحظه. بچه‌ها بریم حالا سر اصل کاری که دوئل فرق داشت. بهم بگید چه دروغایی گفتید که بعد ببینیم طرف مقابل متوجه شد یا نه و چه تأثیری روش گذاشت. اون جمله‌ای که گفتم استرس گرفتی و اینا، اون لحظه واقعا بهم استرس وارد کرد. دروغاش اصلا به واقعیتش هم توجه نکردم. قوانین جالبیه دیگه خداییش. به جای 45 دقیقه تا 1 ساعت چیز شد، به نظرم خیلی خوبه. دست تریدر رو باز میذاره. هر چقدر تایم کوتاه‌تر باشه استرس بیشتره طبیعتا. حالا جالب ترین نکتهش اینه که این استراتژی که من دارم باش ترید میکنم و یعنی اینجوری شد که ما گفتیم که خب مسابقه شرکت کردیم، بشینیم استراتژی منو دیولپ کنیم. بعد نشستیم با میلاد یه استراتژی رو 15 ثانیه دیولپ کردیم. بعد دیگه تموم شد دیگه. حالا مثلا قرار شده بود بعدش یه استراتژی هم برای میلاد اوکی کنیم که اون میتی که شما فرستادید که ما یه دفعه همدیگه رو دیدیم با هم مسابقه داریم، من یه لحظه اینجوری وا رفتم که بابا کل استراتژی رو با هم درست کردیم، چه وضعیتی شده. چون قرار نبود من توی مسابقه شرکت کنم تو این اپیزود. بله، ولی آرمین گفتش بیا حالا شرکت کن، حالا کلی شرکت کننده هستش، حالا بیا، حالا فوقش یکیمون میره فینال یکیمون حذف میشه یا اینجوری. گفتم باشه دیگه. بعد نمیدونم چی شد این که با هم دیگه کلا افتادیم. برای دوئل 4 نفر نیاز داریم. بعد از مصاحبه اولیه این که ریپورت بدن ببینیم هیستوریشون رو ببینیم، فکر میکنم یه چیزی اولوش 10-12 نفر موندن. از اون 10-12 نفر مصاحبه گرفتیم، بله 3 نفر موندن، شما دوتا و یه نفر دیگه که اون حالا یه نفر دیگه نیاز داشتیم که بعد پیدا شد. برای اپیزود اول آقای سرداری قرار بود با یه بنده خدای دیگه شرکت بکنن، ایشون نتونستن بیان، عقب به من گفتن جابجا شد، شانسی شما با هم شد. اتفاقش سر این بود. چقدر تو سودی شیطون. پوزیشنی بوده که جا بمونی جدی. آره منم همینطور، واقعا جدی. از 2 تا پوزیشن جا موندم و جفتش هم تارگت شدم. برا من یه دونه جا موندم تارگت شد. من هیچ وقت با ریسک 5% ترید نکرده بودم. یه مقداری این با اینکه دموه آره فشار تاثیر بهم میذاره. آورد. آره تاثیر هیچ میذاره. گفتیم نگم. ریسک باید با توجه به هم ریسکی که شخص میخواد رو پولش بکنه، هم بیشترین ضرر متوالی سیستمش محاسبه بشه. آره. منتها وقتی میایم تو مسابقه ما نیاز داریم شما 2 نفر ریسکتون یکسان باشه که نتیجه رو بتونیم مقایسه بکنیم. یعنی این که ریسک ثابت به 2 نفر بدیم اصلا کار درستی نیست، چون 2 نفر روحیه یکسان ندارن یه بحثه، روش یکسان ندارن یه بحثه. ولی الان مسابقه است. استاپ منو زد ریخ میلاد، حلالت نمیکنم. کمتر از 20 دقیقه دیگه زمان مونده. باز میگم از الان میتونید هر موقع با هم توافق کنید تموم بشه. من امروز صبح داشتم این لباسامو میپوشیدم چیزی به ذهنم رسید. شبیه نیروی انتظامی نشده رنگم؟ درجه ندارید فقط درجه. حتی این شبیه این مدال‌های افتخار میمونه. آره باحال اون. دریادار. من خیلی کچلوار دوست دارم بپوشم ولی قسمت نشده زیاد. شما خوب نیست ولی خوب. آره یه چیزی بگم اونایی که نمیدونن، بچه‌ها من این شکلی لباس نمیپوشم برای دوربین، مدلمه. شاید خیلی جاها هم مسخره است. مثلا من 8 سالم بود کراوات میزدم میرفتم کلاس زبان، همه هم مسخرم میکردن. یعنی یادم یه روز وارد شدن گفتم با آقا داماد اومده، یا چیزای این شکلی. مدل من این شکلی لباس پوشیدنه و دوست دارم.
تا به امروز 276 تا کروات دارم. نمیدونم چرا من بچگی به این موضوع علاقه داشتم، وگرنه نه به نظرم معنی خاصی داره و نه چیزی. رو گره کروات هم بسیار حساسم. نگاه میکنم طرف همینجوری میاد یه کروات زده، از رو گلش معلوم میشه که واقعا عادت داره به این ستی که داره همیشه میپوشه یا نه فقط یه کرواتی زده و که بگه ما هم کروات داریم. خب من دیگه پوزیشن آخرم رو میگیرم. امروز روز ستاپ هم نبوده، شورت روی نزدک و بعدش دیگه توافق میکنیم با آقا میلاد که تو از کجا میدونی که آقا میلاد هم موافقه که تموم بشه؟ نمیدونم، حالا حدس زدم با توجه به اینکه خیلی اشتیاق نشون میده. شاید اینجوری میگه که توپو بندازه تو زمین تو. اونجوری که اون فوکوس کرده رو چار. جای بعضیا از فصل اول خیلی تو این دوئل خالیه. دوست داشتم واکنششون رو ببینم. یکیشون شکرالله حسینیه. اما طبق نظرسنجی هم که کردیم افراد گفتن پوزیشن بدون دلیل. ببین قانون رو نه گذاشته جناب زیر. صدیقی داشتن صحبت میکردن، نه، گفتن بگو. که آره من یه تریگر دیدم چی فقط دیدی؟ رو چی دیدی؟ روی داجونز دیدم یه شورت که کاشتم معامله رو، منتظرم فعال شه. خب فعال نشده الان هنوز میتونست بگه گفت دیگه. آره. سل رو چیه؟ داجونز به چه دلیل؟ روی یکی از لول های ویوپ هم تریگر داد. البته یکم ریسکیه ولی خب به خاطر شرط مسابقه که فیل شد. دوباره اگر که بده داد دوباره کاشتم. اسکرین رکوردت فعاله دیگه. بله ببینیم که این ترید فعال میشه یا نه. ترید من که فعال نشد شورت. سل روی نزدک. دلیلش رو توضیح دادی؟ آره توضیح که دادم، گفتم روی دیویشن میگیرم ولی اوردرم فعال نشد. جناب سعدی میتونم یه سوال بپرسم از شما بله. که حالا تجربه خیلی زیادی داری توی مارکت. بفهم. به نظرتون اولویت اول سیستم معاملاتیه یا روانشناسی معاملات؟ این یه تقدم در اهمیت داره به نظرم. اگه ما بگیم همش روانشناسیه معنیش این میشه که سیستم مهم نیست، من به خودم مسلط باشم میتونم مثبت شم. خب این دروغه. اول باید یک سیستم درست وجود داشته باشه، بعدش مهمترین چیز میشه روانشناسی. چون یه سیستم از طلا هم باشه وقتی من نتونم اجراش کنم به دردی نمیخوره. پس میدونی این سوال مثل چی میمونه؟ مغز مهمتره یا قلب؟ به نظر من قلب. چرا؟ چون که اگه قلب نباشه مغزی در کار نخواهد. یعنی خون و پمپاژ خون و نمیکنه. پمپاژ پس تقدم در اهمیت داره وگرنه مهمتر بودنه نیست. چون مغزم اگه نباشه هویت وجودی انسان میمیره، هر چقدر هم که بدنش زنده باشه. درست. اینم اینجوریه. یه ویدیو در موردش دارم، تایملاینش رو بچه‌ها بذارن کامل توضیح دادم. آیا روانشناسی همه چیزه؟ یکی از صحبت‌های خیلی قشنگی که توی یکی از ویدیوهاتون کردید این بود که توی تله ریسرچ نیفتن. تله آرندی. آره. من اون تریدی که گفتم فعال شد. آرمین جان مبارکت باشه. مرسی. دیگه شرط مسابقه است دیگه، حداقل 2 تا ترید باید داشته باشیم. 30 تا ترید داشتی طبق حرفات تا الان. باید شما تشخیص بدید کدومش واقعی بوده کدومش فیک بوده. من رو رفاقت همه حرفاتو واقعی برداشت کردم. Susmaz gönlümün yarası. نمیخوای تموم بشه با توافق؟ دیگه 13 دقیقه مونده دیگه. ما که برای من فرق نمیکنه. من با کسب اجازه از آقا میلاد عزیز ما پوزیشن آخر رو بگیریم و بعدش تموم کنیم. نظرته؟ آره چرا که نه. ای بابا تا اومدم بذارم جا موندم.
ای کاش میشد مارکت هم ورود کرد به صورت مارکت اوردر جا موندم. دیگه داداش بخشی از مسابقه است، منم جا موندم. یه دونه 1-2 رو نگرفتم. رو چی بود؟ بای بود؟ سل بود؟ شورت بود رو چی؟ روی داجونز دوباره اینجا بود که این بهم میداد. اومدم جا موندم. نشد با چیز پندینگ بذارم یا سل استاپ بذارم. ریخت. کارگزاری WM دیگه داره کم کم بانک میشه، از کارگزاری داره فراتر میره. یکی از قدیمی ترین کارگزاری‌ها و یکی از بهترین کارگزاری‌های دنیاست. یه خدمت جدیدی داره ارائه میکنه که واقعاً مثلش وجود نداره. میتونید روی عددی که در حسابتون هست، بلنستون، بدون اینکه معامله بکنید یا کاری بکنید، سود سالیانه روز شمار به شما میده. درصد این سود با توجه به لولی که دارید تعیین میشه که میتونید برید توی کابینتون ببینید. این لولی هم که شما دارید بر اساس حجم معاملاتی هست که تا حالا انجام دادید که توضیحاتشو بهتون میدن. به نظرم خیلی راهکار خوبیه، هم برای موقعی که ما میخوایم دلاری بخریم نگه داریم، میتونیم اینجا نگهداری کنیم که حتی تا سالیانه 2% به ما سود بدن، هم برای اینکه داریم معامله هم میکنیم کنارش یک سودی روی بلنسمون میگیریم. از داخل لینک هایی که داخل کپشن هست ثبت نام بکنید، توی کابین معاملاتیتون گزینش رو میبینید و میتونید فعالش بکنید. اطلاعات دقیق ترش هم میتونید از پشتیبانی بگیرید. امروز روز ستاپ من ولی نبود. دیدم روز ستابت نبود، نه اونجوری که میخواستی حرکت نکرد. آره. ولی اوکیه. آره بابا. شرط جالبی بود. نقدینگی کم شده، میبینی داره گپ میزنه. آره. یه ذره گپ ها بیشتر شده تعدادش. نبضش کم شد دیگه. آره نبضش دقیقاً به قول شما هر چقدر که میگذره از سشن اون چیز ATR هم کمتر شد. ATR رو 30 بود، الان رو 10. همینجا موافقی؟ نبض مارکت که کم شده، ریتمش آره. ضعیفه. من هنوز درگیر پوزیشن آخرم و دیگه از تصادف اول صبح امروز باید میفهمیدم امروز روز من. دیدید آقای سعیدی گفتم من به شانس واگذار کنم. مگه واگذار کردی؟ نه واگذار الان به شانس اعتقاد آوردی؟ نه به شانس که اعتقاد دارم که من آدم خوش شانسی نیستم، ولی نه دور از جونت، گفتی اعتقادی به شانس کلا نداری. ولی 7 دقیقه مونده، زودتر توافق میکنید یا بل اجبار باید تموم شه؟ بل اجبار باید تموم شه. من این پوزیشنمو مشکلی نگه میدارم ندارم چون که این ATR رو من ترید نمی کنم. نبض خیلی ضعیفه، اگه ترید کنم احتمالاً توش گیر میکنم. دقیقا من توش گیر کردم واسه همین به بود خاطر توافق ATR نمی‌کنم. دقیقاً خیلی نبضش ضعیف شده. اصولا وقتی خریدار تو سقف میبینیم یعنی ترپ شدن دیگه، چون نمیریزه. چی شده یه بار دیگه بگو. خریدار وقتی توی مارکت توی سقف این داره بهمون نشون میده که اینجا بیگ اوردر 85 تا خرید داشتیم، بعد تو سقف این اتفاق افتاده، احتمالاً اینو داره میرسونه که اینجا خریدار ترپ شده، یعنی تله بوده. این باید بریزه، ولی حالا چرا به این نتیجه میرسی که اونجا ترپه؟ آخه اصولاً میگن ارزون بخر گرون بفروش دیگه. یعنی وقتی خودش بالاست بالاست، باز بایه آره. انگار که آره یه به قول جورایی جورج سوروس اون تعصب آخرش. آره برای منتظر ریزشی. آره ولی حتی الزاما معنی اون ریزش نیست، میتونه هم از معنیش درجایی باشه. آره الزاماً این میتونه یه معنیش استراحت بالا باشه. نرفتنه. آره نه الزاماً معنیش پایین بالا اومدن. نرفتنه دقیقا. کوچولو اتفاق افتاد ولی جونی نداره که تو 5 دقیقه منو به اون نتیجه‌ای که میخوام برسونم. هنوز اتفاقم نیفتاده، تموم نشده که میگی کوچولو شد ولی فلان. جوجه رو آخر پاییز میشمارن. ببینیم
من فکر میکنم اگه امروز جای نزدک داو جونز میزدی نتیجه خیلی خوبی میگرفتی. 2 تا پوزیشن جا موندم من. چرا؟ تو ربات گیر کردی؟ نمیزد درسته، زرد اون چیز پیغام زرد رو میداد. منم برام اتفاق افتاد. بعد رفت، یعنی جالب پوزیشن اونجایی که رفت. شما گفتی که ربات کار نمیکنه برگشت گفتش که الکی میگه و آره حالا الان گفت ربات نه کار من نمی‌کنه. بهانه نمیگیرم، یعنی من اوکی هم دیگه، جزوی از مارکت دیگه. حالا رباته ولی جدی کار میکنه، نمیدونم چی شدید نه میگید. کار میکنه. نه کار میکنه، مووه ما چون سریع. چند ثانیه تاخیر، یعنی یه 2 ثانیه دیر تصمیم گرفتم، بعد بعد اومد تو تریگرش رد همونجا شد. مارکت دیگه ورود نکرد، دیگه نمیشد سل استاپ گذاشت. خب میذاشتیم خودش میگرفت رو ویتینگ مود. نه بر من اتفاقی که نیومد افتاد بالا یکم آخر، فرق رفتی داد. میکرد. دیگه آها برنگشت. آره برنگشت. برا من این ور چارت هم فریز شد، ندیدم که تریگر داد، لحظه‌ای دیدم که تریگر داد که دیگه رباتو زدم، گفت و ویتینگ مود، دیگه گفتم دیگه بیخیال. ویتینگ مود یعنی برسه به اونجا آره خودش دیگه. میگیره. نه نرسید. خب خودتون که با تمام. زبون دوستی با هم تموم نکردید، 2 دقیقه دیگه تموم میشه. همچنان هم میخواید حتی این 2 دقیقه تا آخرم بریم؟ من چقدر مظلوم شدی. دارم سعی میکنم با شرافت ببازم. از کجا معلومه من فکر نکنم که چیزه احتمال برنده شدنت بالاست. این اون مووو که من میخوام حالا الان میذاره دقیقه آخر، ولی خب باز فکر میکنم که من باختم. بره کیوم میکنم. دیگه ثانیه آخر فکر میکنم. نه دیگه 1 دقیقه داریم، دقیقا 1 دقیقه 45 ثانیه داریم. 45 ثانیه تموم شد. 40 39. خوبه ما یه ماکسیموم 1 ساعته گذاشتیم، مگه نه ول نمی‌کردیم. نه چرا، من کارم تموم بود دیگه، دست و پای الکی زدم. تمام شد. معامله بازی دارید ببندید همینجا در لحظه. خب شما میبندید در لحظه. بله من هم باز نداشتم. بریم با بچه‌ها یه گپی بزنیم ببینیم چی شد، بگن چی شد، چه اتفاقی افتاد، دوئله چه تأثیری رو هم داشت و خود حالا اتفاقاتی که افتاد. همراه باشید، هنوز تموم نشده، اصل کاریا مونده. خب اومدیم ببینیم برنده اولین قسمت دوئلمون کیه. میدونید خودتون، حسی دارید؟ من یکم سیستمم خراب کرد، یعنی احساس برد ندارم. شما چی؟ من فکر میکنم که چند تا ترید گرفتین؟ 3 تا در واقع 2 تا، یعنی 2 تاش تو یک ناحیه بود ربات گیر کرد. شما چی؟ فکر کنم 7 یا 8. خب بخونم اذیتتون نکنم. اولا که جفتتون نمودار پرینت شده رو عین هم کشیدید، میدونید؟ نه با هم صحبت نکردین در نه. موردش؟ منظورم بعدشه، چون نه. قبلش که اینا صحبت با نکردن. نمادا فکر میکنم فرق میکرد درسته؟ نه یه نمودار جفتتون یک میبینید. نه عین هم کشیدید، جفتتون هم روندش رو درست تشخیص دادید هم چگونگیشو که اونجا مثبت $500 در نظر میگیریم. حسابتون در نهایت آقای شاه محمدی شما $10,010، یعنی 1% سود، شما $5,952. خیلی یهو اومدی پایین. حالا صحبت میکنیم. با الزام به این $500 که هر دو عزیز هم چگونگی و هم جهت کلی رو نمودار پرینت شده درست تشخیص دادن، آقای شاه محمدی میشن $10,510 و آقای سرداری میشن $6,452. برندمون میشید شما. تشریف میارید برای تشریف میارید برای فینالمون. مرسی. فینال دوئل $1,000 جایزشه. بعد اونجا شما رو دوباره میبینیم.
شما مرسی اومدی. قربونتون برم. حالا بعد اونجا صحبت میکنیم که چه اتفاقی افتاد، چون فکر کنم دوست هم بودید، اومدی سیستم رو عوض کردی، یه سری کارا مجبور شدید بکنید، اما مرسی که اومدید. حالا الان اونور میریم با هم صحبت میکنیم. خب اینم از برنده این قسمتمون. بریم حالا صحبت‌های بعدش رو بکنیم. مهمه، میخوام یه جایی دوتایی صحبت بکنن. دروغه رو کجا گفتن، کجا متوجه شدن، کجا متوجه نشدن، کجا روشون تاثیر گذاشت، امروز چی شد اینجوری شد. بریم اینا رو با بچه‌ها صحبت بکنیم. خب بچه‌ها امروز تموم شد. بله. بریم ببینیم چی جوری بود. امروز اشتباهی کردید یا نه؟ درست طبق سیستم گرفتید؟ درست سعی کردم طبق سیستم بگیرم، ولی خب سیستم جا موند. یعنی نرم افزاری که باهاش تحلیل میکنم جا موند و یعنی عملا درست طبق سیستم نتونستم پیش برم. نرم افزار جا موند. حالا تو ویدیو مخاطبین میبینن دیگه که کندلای این ورم از بروکر جا مونده، ولی سعیمو کردم که طبق سیستم شما پیش چی؟ ببرم. طبق سیستم گرفتم 2 تا رو، ولی 3 تا ترید دیگر رو جا موندم. یعنی مجموعاً 5 تا ترید داده بود. به خاطر مسابقه تغییری تو سیستماتون عقب ایجاد کرده بودید یا نه؟ نه با همون اومده بودید؟ نه با همون اومدیم. اصلا سیستم ما برای مسابقه با میلاد جان درست کردیم، ولی پس یه کاری برای مسابقه کردید. آره دیگه سیستم رو اصلا با میلاد جان زحمت کشید. میلاد یه کمکی به ما رسوند و سیستم رو درست کردیم در نهایت. ولی تو خود حین مسابقه هم من دیدم دارم تو 15 ثانیه جا میمونم، مجبور شدم سویچ کنم روی 1 دقیقه که دیگه نتیجه خروجیش یعنی معلوم وسط شد. کارتو مجبور شدی یکم سیستم رو تغییر بدی. یکم سیستم رو تغییر بدم که خب جواب هم نداد. شما؟ نه من دیدم که اون رنج بلندی که صحبتش کردیم توی نزدک اتفاق نیفتاد، ولی روی داو جونز اتفاق افتاد. به خاطر همین کلا روی داو جونز بودم، نزدک رو اصلا ترید نکردم. آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD ها کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم از این بهتر؟ امروز چه درسی داشت براتون؟ حالا درس که نمیشه گفت، ولی خب وسط کار من هیچ وقت سیستم رو عوض نمی‌کردم، امروز هم نمی‌کردم، باز در نهایت میتونستم یکم اینور و اونور حسابو تو سود ببندم یا بریک ایون ببندم، ولی این تغییر سیستم وسط باعث شد که TPI اینو نگرفتم. TPI اونم نگرفتم، ولی استاپای اونور رو خوردم. دقیقاً بدترین اتفاق همینه. روز سیستم نبود به قولی. پس امروز کلا روز سیستمتون برای شما نبود؟ نه برای من روز برای شما چی؟ شما روی نزدک نبود، روی داو جونز بود که شما داو جونز گرفتم. بچه‌ها بریم حالا سر اصل کاری که دوئل فرق داشت. بهم بگید چه دروغایی گفتید که بعد ببینیم طرف مقابل متوجه شد یا نه و چه تأثیری روش گذاشت. من 2 تا پوزیشنی که گفتم رو وی وب دارم میگیرم، اصلا من جا مونده بودم دیگه، اصلا کلا پوزیشنی نمیگرفتم. 2 تا پوزیشن رو اونجوری دروغ گفتم و دیگه بیشتر سعی کردم بازی روانی را بندازم که یکم تحت تاثیر قرار بدم، اذیتش کنم میلاد جانو. چی جوری؟ گفتم استرس داری میگیری و اصلا تو داری داو جونز ترید نمی‌کنی و یکم سعی کردم که اذیتش کنم غیر مستقیم. شما متوجه این دروغا شدید؟ دروغایی که برای معامله گفتن بله. رو من تاثیر نداشت، ولی اون جمله‌ای که گفتن استرس گرفتی و اینا، اون لحظه واقعا بهم استرس وارد کرد. چرا؟ یعنی فکر کردی واقعا استرس چون گرفتی؟ خودمو نمیدیدم، فکر میکردم که ایشون داره منو میبینه و تشخیص داده که دچار استرس شدم. بعد ناخودآگاه این استرس به من منتقل شد و یه 3-4 دقیقه فریز شدم، بعدش دوباره برگشتم. شما چه دروغایی گفتی؟ من 2 تا دروغ گفتم روی بای داو جونز، در صورتی که اصلا داو جونز روز شورتش بود. شما متوجه شدی که داره اینا رو الکی گوش میگه؟ نمی‌کردم. کلاً- داو جونز داشت داو جونز میزد، من نزدک میزدم، گفتم حالا چرا
خودم و اعصابم با هم بریزم یا هر چیز دیگه ای، سعی کردم تمرکز مخصوصا سر اون جاموندگی سعی کردم یه جوری اونو هندلش کنم، زیاد به دروغاش اصلا به واقعیتش هم توجه نکردم. مرسی اومدید، خیلی باحال شد، خیلی خوب بود که شما دو تا عقب با هم آشنایید. صحبتی هست که بخواید بکنید من نگفته باشم چیزی؟ این سیستمی که من درست کردم واسه مسابقه، یعنی در واقع این مسابقه بر من حسنش این شد که یه سیستمی درست کردم که الان اصلا شد سیستم اصلی، یعنی انقدر توی نتایج بک تست و اینا خوب بود و یه سود خوبی هم تونستم باش رو ریل بسازم. یعنی من جایزه مسابقه رو قبلش گرفته بودم از شما و چقدر گرفتی؟ خب با ما تقسیم کن. 30% تقریبا. چقدر شد عددی؟ حالا دلاری؟ عددیشو نگیم زیاد ولی خوب بود و در کل من راضیم. چرا زیاده چرا نمیگی؟ تو بعدم میگم، به خودتون میگم. خب باش. اسمش اما عددی که گفتی رو همونه؟ آره. خب اوکی. خب خدا رو شکر پس. جایزت خیلی بزرگتر بود. بچه‌ها ممنون اومدید، مرسی. خیلی خوب بود، خیلی قشنگ شد. دمتون گرم. امیدوارم همیشه موفق باشید و باز سر کار دیگه جای دیگه ای همدیگه رو ببینید. روی چشم. ممنون، مرسی. قربانش. خب بریم سراغ تحلیل‌های دوئل اولمون، ببینیم چه نکاتی داشت. اولین چیزی که میخوام در موردش صحبت کنم، ذهن انسان اینطوری کار میکنه، معمولا چیزهایی که ناشناخته است رو به شکل تهدید میبینه. یه جایی شاه محمدی گفت من جا موندم. یه چیز رو دقت کنید، قوی ترین حس در انسان حس حسادت و جا موندنه. وقتی منفی شده بود رفتم بالا سرش، احساس کردم که تیپیاشو دیگه چون باز گذاشته بود میگفت همین تا آخرش دیگه، احساس کردم تیپیشو گذاشته تیپی مسابقه، تیپیش تیپی سیستمش نبود. سیستم و انگار تارگتشو بیخیال میشه، میگه این پوله به اینجا برسه من میرم فلان کارو میکنم. خب این خیلی مسخره است. مگه بازار برمیگرده میگه مثلا خب تا اینجا برم بالا، این بنده خدا بره این خریدشو انجام بده. پس اینم حتما تمرین بکنید. داری ترید میکنی، خودت هم از بیرون ببین. وقتی داری کار هیجانی میکنی چون منفی شدی، اگه بیای خودت رو از بیرون ببینی، عین یه آدم آماتور به نظر میرسی که هول شده، هیجانی شده. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برنده شیم. کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه